برادر عزیز من، خواهر عزیز من، الان دیگر پنهان کردن فایده ای ندارد. یک زمانی بود که اگر شما تقیه میکردید، پنهان میکردید، میگفتید ما نه لعنت نمیکنیم. ابوبکر صحابی رضی الله، عمر صحابی رضی الله، تقیه میکردید، مردم باور میکردن، گول میخوردن. دیگر الان فایده ندارد. اونها میدانند، واضح و روشنه. گروه هایی که بر علیه شیعه کارهای تروریستی انجام میدهند، اینها یک عده مبلغ دارن، یک عده کسانی که متخصص هستند در تکفیر شیعیان. اونها مواد زیادی جمع آوری کردن از کتاب های شیعه، از کتاب های علامه مجلسی، از کتاب های دیگر علماء شیعه که بله ابوبکر و عمر را اینا کافر میکنن. کتاب آقای خمینی، کتابی سابق نوشته بود اون زمانی که آقای خمینی جوان بود به نام کشف الاسرار. اونجا یک سلسله مباحث خیلی آبکی در امامت دارد، بله خیلی زیاد معلوم میشه که آقای خمینی، کتاب های آقای خمینی بهترین دلیل برای سطح علمی آقای خمینی. اونجا یک سلسله بله دیگر اون کتابش اینقدر آبکی از لحاظ علمی که دیگر جمهوری اسلامی رو چاپ نمیکنه، کشف الاسرار. در اونجا بله اون کلمات خود آقای خمینی که گفته عمر مخالف قرآن بود، اون حرفا رو میارن نشان میدن که این شیعیان که پنهان میکنن که ما ابوبکر و عمر را بد میگیم، این حرفاشون دروغه. ببینین در کتابای خود این چنین گفتن. لذا پنهان کردن و این که ما بگیم لعنت نمیکنیم یا ابوبکر و عمر را تکفیر نمیکنیم، این کلام باطلیه. این مثلا شما فکر کنید عمریه، جماعت عمریه اولاغن، علمای اونها کتابای شیعه را نمیخوانن، مطالعه نمیکنن، نمیدانن. شرح تجدید کجا رفت؟ شرح تجدید اونجا صریح با ابواب مطاعن ابوبکر و عمر و اثبات کفر عایشه اونجا هست در شرح تجدید. و محاربو علی علیه السلام کفره و مخالفوه فسقه، نص کلام خواجه هست در شرح تجدید رضوان الله علیه.